مخاطبین از رسانه پشت ماجرای فیلم استاندار سابق یادتونه یعنی تیم زنه میگه که منم دالشونی رو آقای گلزار جابجا کرد. مخاطبین از رسانه پشت پرده، سلام، من امین فردین. خوشحالم که به همراه تیمم بار دیگه با یک برنامه پشت پرده دیگه با شما هستیم. امیدوارم که هر کجای این کره خاکی که هستید حال دلتون خوب باشه. بیشک شاید یکی از جنجالی ترین اتفاقهای چند ماه گذشته مرگ مشکوک مهرداد میناوند و علی انصاریان به دلیل ابتلا به ویروس کرونا بوده. اخبار ضد و نقیض زیاد در رسانه ها منتشر شده بود و امروز با صحبت‌هایی که من با نزدیکان علی انصاری انجام دادم یک سری اسناد و مدارک و اطلاعاتی رو برای شما منتشر میکنم که با شنیدن شاید دود از سر هر کسی بلند بشه. افرادی توی این چند روز گذشته من باشون صحبت کردم، چون در داخل ایران خیلیاشون سمت دارن، خیلیاشون شناخته شده هستن و خیلیاشون از نزدیکان علی انصاریان بودن و شایدم بهتر بگم که داخل خونه علی انصاریان رفت آمد میکردن، دوست نداشتن که نامشون گفته بشه، اما شاید برای ثبت در تاریخ و روشن شدن حقایق یک سری حقایق رو بدون سانسور عنوان کردن که شاید قسمتی از این حقایق هم باعث بشه که مردم خوششون نیاد این واقعیت ها رو بشنون، در خصوص شخصی مثل علی انصاریانی که بسیار محبوب بود بین مردم و همچنین مهرداد میناوند. مثلا یکی از حقایقی که در رسانه ها برعکس گفته شده و در طول این مستند ما بهش میپردازیم این بودش که همه جا گفته شده بود که مهرداد میناوند به علی انصاریان کرونا داده، یعنی اول مهرداد میناوند کرونا گرفته و بعدش به علی انصاریان داده، در صورتی که کاملا قضیه برعکس بوده و اول علی انصاریان مبتلا شده بوده به ویروس کرونا و بعد از اون به مهرداد میناوند داده که امروز با سند و مدرکایی که بهتون نشون میدیم این موضوع اثبات خواهد شد. علی انصاریانی که 15 بهمن 1399 در سن 43 سالگی جان خودش رو از دست داد به دلیل ابتلا به ویروس کرونا و رفیق صمیمیش هم یه هفته قبل‌ترش یعنی مهرداد میناوند هم این اتفاق براش افتاد. کل این ماجرا رو از قبل از اینکه موضوع ابتلا علی انصاریان به ویروس کرونا رو من صحبت کردم با افراد مختلف، توضیح دادن تا روزی که در بیمارستان بستری شده بوده تا حتی بعد از فوتش و دعوا و جنجال درگیری سر ارث و میراث علی انصاریان و حضور چند تا دختر که دوست دخترهای علی انصاریان بودن در بیمارستان. شاید این حقیقت تلخ باشه اما علی انصاریان حداقل 3 تا از دوست دختراش در روزهایی که علی انصاریان درگیر بیماری بود و بیمارستان بود در بیمارستان حضور داشتن و یه اتفاق عجیب و غریب بود دیگه، رو در رو شدن چند تا دختر با دخترای دیگه که دوست دخترای علی انصاریان بودن. حتی نزدیکای علی انصاریان میگفتن که علی انصاریان با هر دختری که دوست میشده بهش میگفته که میخوام بگیرمت و حالا قول ازدواج میکنه. میخوام به شما بگم که تمام اینها حقایقی هستش که گفته شده از سوی دوستای صمیمی، افرادی که حتی تا لحظه مرگ کنار علی انصاریان بودن. اما موضوع زمانی جنجالی میشه که چند روز پیش گفته شد که مادر علی انصاریان و خانواده علی انصاریان از پزشک معالج آقای دکتر هاشمیان و بیمارستان شکایت کرده. همین شکایت باعث شد که ما پیگیر موضوع بشیم و ببینیم که اصل این ماجرا چی بوده که در این ویدیو به شما میگیم، در حالی که خانواده علی انصاریان گفته بودن که 300-400 میلیون تومان فاکتور برای علی انصاریان بریده بودن بعد از فوتش. این در حالیه که کل مبلغی که حساب کتاب شده بوده برای علی انصاریان با تمام داروهایی که تزریق شده بوده، خانواده‌اش میگفتن که داروهای گرون به علی انصاریان تزریق شده، در مجموع 70 میلیون تومان بوده که در بیمارستان فرهیختگان علی انصاریان بوده و تا این لحظه خانواده علی انصاریان 1 ریال نه بابت بیمارستان و نه بابت کفن و دفن علی انصاریان پرداخت نکردن و عده‌ای معتقدن که این شکایت کشی‌ها به خاطر این هستش که پولی رو پرداخت نکنن. اما شروع می‌کنیم ببینیم که ماجرا از چه قرار بوده. زمانی که علی انصاریان و مهرداد میناوند به برنامه ویژه دربی دعوت میشن که توسط تلویزیون پرسپولیس اصطلاحاً
پیاده سازی شده بوده و اسپانسر شده بوده. اونجا میگن که علی انصاریان از مرداد میناوند گرفته، اما اسناد و مدارک و شواهد نشون میده که علی انصاریان زودتر از مرداد میناوند درگیر ویروس کرونا بوده و علائمش هم زودتر نشون داده شد. ماجرا از این قرار بوده که علی انصاریان به همراه خانواده‌اش میرن شمال و اون موقع متوجه میشه که درگیر ویروس کرونا هستش. البته شک میکنه و مشکوک میشه، همچنان هم هنوز متوجه نشده. یه دوست دختر داشت علی انصاریان به اسم مریم که یک سری فایل صوتی واسه مریم میفرسته، مثلا میگه داریم این کارو میکنیم، اون کارو میکنیم، چیکار میکنیم، از این صحبت‌ها. این مریم، حالا فامیلیش هم محفوظ بمونه، میاد میگه که خب فکر میکنم، چون مریم قبلا هم کرونا گرفته بوده و آنتیبادی کرونا هم داشته، میاد میگه که خب فکر کنم تو مشکوک به ویروس کرونایی، برو تست بده. اونجا در روز اول میرن پیش یک پزشک کودکان، یعنی پزشک متخصص هم علی انصاریان نمیره، چرا که به شدت از آمپول و بیمارستان میترسیده. اینو نزدیکان علی انصاریان میدونن و تمام این حرفای من رو شما میتونید استعلام بگیرید از مادر علی انصاریان، همون ننه علی یا دوستای صمیمیش، که ببین حقیقت بوده یا نه. فقط ما برای ثبت در تاریخ و کشف حقیقت داریم تمام این موضوعات رو به شما میدیم. از اون طرف موضوع جنجالی این قضیه این بوده که داماد خانواده های انصاریان، آقای حامد اجدری که چپ و راست هم مصاحبه میکرده، علی انصاریان وقتی که میبینه که این نوع درگیری ها رو داره و یکم حالش بد هستش، میاد به خواهرش و مامانش میگه. از اون طرف میاد خواهر دامادشون، یعنی خانم مریم اجدری که متخصص پوست بوده، تاریخ 28/10/1399، یعنی تقریباً 17 روز قبل از فوت علی انصاریان، 28/10، چون 15/11 فوت کرد، 15 بهمن علی انصاریان، 28/10 میرم پیش یک متخصص پوست که کاملا بی ربط بوده و خواهر دامادشون بوده، یه سری داروها تجویز میکنه، آنتی بیوتیک و اینا، بدون اینکه اسکن ریه بده. و موضوع این هستش که چرا پیش یک پزشک متخصص نرفتن. بعد از اون برمیگردن تهران، خونه علی انصاریان و مادرش در یک آپارتمانی هستش که کنار همدیگه است، یعنی مادر علی انصاریان روبروی خونه علی انصاریان زندگی میکنه و هر کاری که علی انصاریان میکرده، هر دوست دختری که علی انصاریان داشته، کاملا مادرش در جریان بوده، حتی از وجود مریم. شب اولی که علی انصاریان از شمال برمیگرده تهران، مریم میره خونهشون، مادرش هم بوده، بهش میگه که تو علائم کرونا داری، باید تست کرونا بدی. علی هم میگه که نه من میترسم و از این صحبت ها. زنگ میزنن به نزدیکترین داروخونه و یک شخصی به اسم دکتر مقتدری که فوق تخصص عفونی بوده میاد و معالجه میکنه و اصطلاحاً معاینه میکنه، معالجه که نه، معاینه میکنه علی انصاریان رو و میگه که شما مشکوک به ویروس کرونا هست. حتی شبش احسان علیخانی هم با علی انصاریان تلفنی صحبت میکنه و اونجا هم احسان علیخانی بهش میگه که برو حتما آزمایش بده. فرداش که میرن آزمایش میدن، متوجه میشن که علی انصاریان درگیر ویروس کرونا شد و مثبت بود. بعد از اون به دلیل ترسی که از بیمارستان داشته و به خاطر اینکه نمیخواسته بره بیمارستان، خود درمانی رو توی منزل با قرنطینه کردنش با دوست دخترش مریم انجام میده و سطح اکسیژنش داخل خونه بین 91 تا 95 بوده. 8 روز داخل خونه بوده، یعنی خودش به اصرار حتی با مادرش و با خواهر خودش درگیر میشه، میگه من نمیرم بیمارستان، همینجا میمونم. اما بعد از 8 روز که درگیریش زیاد میشه، بیماری با بدن علی انصاریان، و اتفاق عجیب‌تر هم این هستش که متوجه میشه مرداد میناوند به کما رفته، ترس برش میداره و با آمبولانس و ویلچر میبرنش داخل بیمارستان و به محض اینکه وارد بیمارستان میشه در بخش مراقبت‌های ویژه و آی سی یو بستری میشه و گویا به صورت وی آی پی اومده بودن و بستری کرده بودن
علی انصاریان رو. نکته‌ای که وجود داره و در رسانه ها نمیگن این هستش که اول صحبت هم گفتم علی انصاریان ویروس رو منتقل کرده بوده به مهرداد میناوند و حال علی انصاریان به مراتب بدتر از مهرداد میناوند بوده از روز اولی که رفته بوده بیمارستان. اما در رسانه ها همه میگفتن که حال مهرداد میناوند بدتر از علی انصاریان بوده و اطلاعات رو برعکس به مردم میدادن. اما نکته‌ای که وجود داشته این بوده که مهرداد میناوند به دلیل بیماری‌های قبلی، به دلیل درگیری با سرطان در طول سالهای گذشته و به دلیل استفاده زیاد از مشروبات الکلی و مواد مخدر بدنش مقاومت کمتری داشته و این علائم زودتر بروز کرده و به خاطر همین زودتر به بیمارستان مراجعه کرده. اما علی انصاریان چند روزی رو در داخل خونه بوده و چون دیرتر مراجعه کرده بوده همه فکر می‌کردن که علی انصاریان دیرتر گرفته. زمانی که به بیمارستان میره بین 75 تا 80% ریه علی انصاریان کاملا درگیر بوده و ویروس گرفته بوده. 75 تا 80% که این در نوع خودش فکر میکنم یه اتفاق عجیب و غریب بوده. حتی در داخل بیمارستان در 2-3 روز اول حامد اژدری دامادشون و خواهرش حضور نداشتن و علی انصاریان در داخل بیمارستان تعهد میده به بیمارستان که دوست دخترش مریم که قبلا ویروس کرونا گرفته بوده در داخل اتاق علی انصاریان باشه و این تعهد گرفته شده و در بیمارستان موجوده و تنها کسی که با علی انصاریان در 2 روز اول بوده مریم بوده. اما بعد از 2-3 روز که این قضیه مقداری سر و صدا میکنه یهو سر و کله دامادشون حامد اژدری هم پیدا میشه. علی انصاریان به هیچ عنوان ارتباط خوبی نه با دامادشون داشته، نه با خواهرش داشته، نه با عموشون داشته و نه با برادر خودش داشته. یعنی نزدیکان و رفیقای صمیمی علی انصاریان میگفتن که این هیچ گونه ارتباطی نداشته. میگفته مثلا حرفی که علی انصاریان به دوستش داده بود، میگفته ما دومادمون یه دومادی بوده که کار نداشته، لیسانس زبان داره و کلا هیچ کاری هم نداره، فقط به فکر تیغ زدن منه، یه پولی بگیره بره کانادا. الان هم این کارا رو داره انجام میده و به در و دیوار میکوبه، دنبال پوله. این چیزی که دارن میگن. از اون طرف به شدت تاکید میکنم به شدت حامد اژدری داماد خانواده علی انصاریان با مادر علی انصاریان درگیری داره تا حدی که به هم فحشای ناموسی و رکیک میدن. حالا جلوتر یه سری فکتا هم براتون میارم، اونایی که خیلی این افراد بهشون نزدیک هستن با این فکتا میتونن برن پیگیری بکنن. یعنی الان در حال حاضر داماد خانوادهشون با مادرش به شدت درگیری دارن. وقتی که متوجه میشن که مریم که بیمارستان هستش دوست دختر علی انصاریان خیلی اصرار میکنن که مریم باید از پیش علی بره چون هیچ نسبتی باهاش نداره، در صورتی که علی خودش گفته بوده که فقط باید دوست دخترم پیشم باشه و فشار میارن و مریم رو از خانوادهش و علی انصاریان دور میکنن و میگن که این حق نداره. حتی میگفتن روزی که مریم میخواسته بخش رو ترک بکنه خواهر علی انصاریان کیف مریم رو چک میکنه که گوشی علی و کارت بانکی علی و اینا رو هم نبره که مریم میگفته من دزدم بخوام این کار رو بکنم و با ناراحتی میره که بعد از اون پزشکان معالج علی انصاریان و نزدیکان علی انصاریان و پرستاران بیمارستان فرخ‌تگاه میگفتن که علی انصاریان به خاطر این اتفاق گریه کرده بود و حال روی بدی داشته که چرا این رفتار صورت گرفته. حتی عموی علی انصاریان شیخ حسین انصاریان که از افراد پرنفوذ داخل ایران هم هستش، روزی که اومده بوده به علی انصاریان سر بزنه خانواده فشار می‌آوردن که این خانواده مذهبی هستش و نباید این مریم باشه پیش علی چون عموش ببینه یه مقدار بد میشه و علی هم گفته بوده که عموی من 3 دنگ از پول خونه ما رو خورده، از بابام خورده و من با این آدم ارتباطی ندارم و واقعا ارتباطی با عموش نداشته. اما عموی علی انصاریان با یکی از پزشکان سرشناس بیت رهبری که کارهای بیت رو انجام میده میان داخل بیمارستان فرخ‌تگان و میگن که اگر مشکلی هست، اگر امکاناتی میخواد در اختیار علی قرار بدید که این حالش زودتر خوب بشه و حالا این اتفاقات میفته. این نکته دیگه هم بگم که شاید براتون جالب و عجیب باشه که علی انصاریان 2 سال با برادر خودش محمد هم ارتباطی نداشته، چرا که چند وقت قبل یه دختری مزاحم
علی انصاریان میشده، مدام تماس میگرفته و حتی نزدیکان علی انصاریان قضیه رو میدونستن و علی این دختره بلاک میکنه، میگم اصلا تو رو نمیشناسم، دخترم گفتار من رو کراش دارم، دوست دارم، اتفاقی که برای خیلی از سلبریتی‌ها و بازیکنان فوتبال میفته. و از اون طرف علی انصاریان دختره رو دکش میکنه، دختره میاد به برادر علی انصاریان یعنی محمد انصاریان گیر میده و با هم آشنا میشن و قرار میذارن و بعد از اون ازدواج هم میکنن که حتی در مراسم ازدواج محمد انصاریان برادر علی انصاریان خود علی شرکت نکرده بوده و با داداش خودش صحبت نمیکرده و خیلی هم ناراحت بوده از این اتفاق که چقدرش نمیدونم دوستی اینترنتی مگه داریم از این صحبت. به خاطر همین میخوام به شما بگم که رابطه علی انصاریان با خانواده‌اش اصلا خوب نبوده. شما به این مصاحبه‌ها و خودشیرینی‌ها و این صحبت‌ها اصلا نگاه نکنید، نزدیکان چیز دیگه‌ای میگن. علی انصاریان در بیمارستان وقتی که بستری بوده حتی سر و کله خانم دیگه‌ای هم در بیمارستان پیدا میشه. من چون با افراد زیادی صحبت کردم تمام نکات رو یادداشت کردم که فقط یک بار برای همیشه گفته بشه، به اسم خانم ویدا که حالا جلوتر هم بهش میرسیم و راجع به خانم ویدا هم صحبت می‌کنیم. در داخل بیمارستان میان و به جای مریم یک پرستاری رو به اسم توحید سلیمانی که خانواده‌اش میگفتن که از نزدیکای ما هستش و باید ایشون پرستار علی انصاریان باشه رو استخدام میکنن و جالبه که توحید سلیمانی در حال حاضر 20 میلیون تومان برای 11 شب از خانواده علی انصاریان طلب داره و مادر علی انصاریان پول رو پرداخت نمیکنه. دوستان اگر خانواده علی انصاریان سندی رو بیارن که 1 ریال پرداخت کردن برای یک هفته یا بیمارستان، شما بدونید که حرفای من اشتباهه، چون چیزهایی که گفته شده این هستش که نه پولی بابت بیمارستان پرداخت کردن، نه پولی بابت پرستار و نه پولی بابت کفن. و حتی الان توحید سلیمانی از خانواده علی انصاریان شکایت کرده. ثروت علی انصاریان بعد از فوتش بیش از 80 میلیارد تومان تخمین زده شده. 3-4 تا خونه، چند تا ویلا، 2-3 تا ماشین و حتی یک حساب بانکی بالای 1 میلیارد تومان در بانک پارسیان اهواز جزء دارایی‌های علی انصاریان بوده و در حال حاضر پول‌هایی که دستی از دخترها قرض گرفته بوده رو حالا دخترها میگن که بعد ما برگردونیم، اما مادرش که کل ثروت علی انصاریان رو به ارث برده حاضر نیست این پول‌ها رو برگردونه. حالا جلوتر بهش میرسیم. حامد اژدری مدام میومد در تلویزیون بعد از فوت علی انصاریان مصاحبه میکرد که میگفت در بیمارستان هیچ امکاناتی نیست، در بیمارستان امکاناتی رو در اختیار ما قرار ندادن، لایو میذاشت و میگفت موضوع چنین است و چنان هستش. و حتی اومده بود گفته بود که دستگاه اکسیژن برای علی انصاریان نبوده و ما رفتیم از بیمارستان مسیح دانشوری گذاشتیم پشت وانت، پول کردیم آوردیم بالا و گذاشتیم در اتاق علی انصاریان، که همون موقع ما واکنش نشون دادیم که آقا اصلا این دستگاه‌ها استریل، همینجوری نمیاد شل و شخمی بردارن بذارن، اصلا این قضیه غیر معقول و غیر منطقیه که داره داماد خانواده میگه. اما نکته‌ای که وجود داره و با صحبتایی که من با یه سری افراد در بیمارستان فرهیختگان انجام دادم و چند تا بیمارستان دیگه، قیمت دستگاهی که به علی انصاریان وصل شده بوده بیش از 5 میلیارد تومان قیمتش بوده. پس خانواده اصلا توانایی پرداخت اینا نداشته که بخواد 5 میلیارد تومان دستگاه برداره بیاره اینور، اصلا نمیذاشتن. فقط تصاویر دوربین مداربسته بیمارستان هم نشون میده که مثلا کارگرا از وانت پیاده کردن گذاشتن تو آسانسور، حامد اژدری دکمه آسانسور زده با کارگرا اومده بالا، کارگرا هم که اینا هم در آسانسور رو باز کرده و بعد از اونم ادعا میکنه که من خودم رفتم آوردم. اصلا دستگاه رو به هیچ کسی نمیدن، دستگاه دولتی، مگه میشه به طرف بگن این دستگاه دولتی اصلا برچسب اموال داره روش؟ شما هیچ دستگاه دولتی رو نمیتونی خصوصی برداری بیاری ببری، یه پروتکل داره، برگه داره، همینجوری شال شخمی که نمیشه برداشت. پس ادعایی که داماد خانواده میکنه که ما اومدیم و این دستگاه رو از یک بیمارستان دیگه آوردیم کاملا دروغ هستش. حتی بعد از همه این اتفاقات، یعنی در همین 3-4 روز اولی که این هیاهوها بوده میگفتن دستگاه اینها، گفته شده بوده که آقای دکتر هاشمیان حتی فشار آورده بوده که این دستگاه رو بیارن، چون دستگاه رو نمیدادن به خاطر اینکه علی انصاریان ریش زیادی داشته و گیریم شده بوده برای یکی از فیلم‌های سینمایی. دستگاه اکسیژن خوب تو صورتش قرار نمی‌گرفت، دستگاه آورده بودن که بزرگتر بوده، حرفه‌ای‌تر بوده، اکسیژن بیشتری تولید می‌کرده، بنابراین رفتن دستگاه رو عوض کرده بودن. پزشک معالج علی انصاریان یه آدم ناشناخته بوده. خانواده علی انصاریان و دوستان صمیمی علی انصاریان میگردن که یک پزشک خوب پیدا کنن برای علی انصاریان.
یکی دو نفر انصراف میدن، از جمله آقای دکتر طبرسی که یکی از متخصصانی هستش که در حوزه کرونا فعالیت میکنه، گفته آقا من حوصله حاشیه ندارم. و وقتی که آزمایشات علی انصاریان و سطح درگیری ریه‌اش رو دیده بوده که بیش از 75% هستش، گفته بوده که من این کار رو انجام نمیدم. اما دکتر هاشمیان میاد و میگه که حالا من سعی میکنم که معالجه بکنم، من متخصص آی‌سی هستم. و چون آقای دکتر هاشمیان مصاحبه زیاد انجام میداده، لایو زیاد انجام میداده، تحت اصطلاحاً فشارهای رسانه‌ای هم قرار گرفته بوده که چرا اصلا مثلا یه آدمی اینقدر مصاحبه میکنه. اما همه نزدیکان علی انصاریان، دوستان قدیمیش، همبازی‌های فوتبالیش، همه تاکید میکنن که دکتر هاشمیان بیشترین تلاش رو برای علی انصاریان کرده بوده و حالا مادر علی انصاریان و دامادشون شکایتی که از بیمارستان و آقای دکتر هاشمیان کردن به خاطر این هستش که پول بیمارستان رو ندن، 70 میلیون تومانی که هست و پول اون پرستار رو ندن و کل شکایت برای همین هستش. از اون طرف ما می‌بینیم صحبت‌های مادر علی انصاریان رو که یکی دو روز قبل از اینکه علی انصاریان فوت کنه حتی تشکر میکنه از کادر درمان دکتر هاشمیان که این تناقض داره. حتی حامد اجدری اگر الانی که بعد از فوت هستش شکایت داره، جلسه‌ای تشکیل شده بوده 15 روز بعد از فوت علی انصاریان که بیان بررسی بکنن و اونجا کاملا بیگناهی کادر درمان هم شناخته شده بوده. اما گفته شده بوده که بعد از مرگ علی انصاریان که اون هم باز داستان‌هایی داشته که حالا بهش میپردازیم در این ویدیو که اصلا چی شد که اعلام کردن خبر فوت رو، کی اعلام کرد این خبر فوت رو هم به شما میگیم. در 2 روز آخر که وضعیت علی انصاریان به شدت وخیم بوده، میخواستن بهش دارو تزریق بکنن. مرداد میناوند علی کریمی فشار میاره که چه دارویی لازم داره و با ارتباطاتی که علی کریمی با شیخ‌های اماراتی داشته، چون اونجا هم فوتبال بازی میکرده، یک سری دارو برای مرداد میناوند آورده بوده. اما مرداد میناوند داروها رو بدنش قبول نکرده بوده و فوت میکنه و یه سری از این داروها اضافه میمونه. علی کریمی و دوستانش تصمیم میگیرن که این داروها رو به علی انصاریان تزریق بکنن. اما وقتی که این داروها رو میارن و میخوان تزریق بکنن، پزشکا تشخیص میدن که این داروها به درد علی انصاریان نمیخوره. اما از بالا و از مقام‌های امنیتی ایران فشار میارن که به هیچ عنوان اعلام نکنید که این داروها از خارج از کشور آورده شده و بگید که این داروها داخل ایران بوده و به اجبار یک سری افراد وقتی اون موقع مصاحبه میکنن مجبور میشن به خاطر فشارهای سیاسی که بهشون آورده بودن بگن که هیچ دارویی از خارج از کشور وارد ایران نشده، به خاطر اینکه نگن که آقا مثلا دارو داره به صورت قاچاق وارد میشه، چون بعد این داروها توسط پروتکلی وارد بشه و اینا گفته بودن که نه، دارو از داخل ایران تهیه شده از داروخونه ها، در صورتی که اولین دروغ و بزرگترین دروغ اینجا بوده که عنوان شده. اما چی میشه که علی انصاریان وارد کما میشه و دیگه میبرنش البته به خواب مصنوعی. نکته‌ای که وجود داره این هستش که روزی که مرداد میناوند فوت میکنه به فاصله چند ساعت در بیمارستان به علی انصاریان خبر میدن که مرداد میناوند فوت کرده و همون اتفاق باعث میشه که حال علی انصاریان بد بشه و چند ساعت بعدش هم بره به کما، در صورتی که همه جا داماد خانواده و همه به دروغ مصاحبه کرده بودن که علی انصاریان به هیچ عنوان نفهمیده بوده که مرداد میناوند فوت کرده، در صورتی که این واقعیت رو میدونسته و فهمیده بوده و برای خودشیرینی در رسانه ها و برای اینکه بگن آره میخواستیم بهش روحیه بدیم این دروغ رو اومدن گفتن. این هم حقیقت بعدی هستش که پنهان شده و در رسانه ها عنوان نشده. اما روزی که مرداد میناوند و این اتفاق براش افتاده بوده، خب علی انصاریان هم خب ترسیده بوده و نمیخواسته بره بیمارستان و اون چیزی که متخصصان متوجه شدن این بوده که علی انصاریان به خاطر ترس و به خاطر اینکه روحیه‌اش از دست داده بوده با شنیدن خبر فوت مرداد میناوند این اتفاق براش افتاده. اما مصاحبه‌ای که سلبریتی ها، افراد معروف و مشهور در ساعات آخریه دوره در بیمارستان انجام میدادن، از جمله نیما نکیسا و یک سری افراد، طبق نزدیکان علی انصاریان کاملا دروغ و چرت و پرت بوده و هیچ کدوم از این افراد بالای سر
علی انصاریان نرفته بودن و حتی جرأت رفتن بالا سر علی انصاریان رو نداشتن. حتی خود علی کریمی هم گفته بود که آقا من نمیتونم، من میترسم برم بالا سرشون درگیر ویروس کرونا و خیلی از این افراد نرفته بودن بالا. مثلا نیما نکیسا مدام میومد جلو در بیمارستان و مصاحبه میکرد که آره اصلا اتفاق خاصی نیست و همه چیز داره حل میشه، درسته که اینا اصلا نزدیک علی انصاریان نبودن. یا مثلا این سری پزشکای متخصص که راجع به علی انصاریان صحبت کردن. در ساعات آخر جواد کاظمیان به همراه یک خبرنگار دیگه مجید باباعلی وارد بیمارستان میشه. حاشیه و ماجرا از اینجا کمی داغ‌تر میشه و مجید باباعلی که به عنوان خبرنگار بوده، افرادی که نزدیک علی انصاریان بودن فکر می‌کنن که دوست صمیمی جواد کاظمیان هستش و وارد بیمارستانش می‌کنن. در روزهای آخر یک سری آدم‌هایی که رمال بودن و جادو و جنبل می‌کردن و کارهای سنتی می‌کردن خیلی وارد بیمارستان میشن و خیلی اصرار داشتن که آره برن این فلان روغن رو بمالن به پای علی انصاریان، فلان دستمال تبرک شده رو بمالن به صورتش، از این کارا بکنن، کارهای سنتی. و یکی دو تاشون هم ادعا داشتن که تونستن 70-80 نفر رو خوب بکنن. یک سری از این افراد تونسته بودن که به مادر علی انصاریان نزدیک بشن و باهاش صحبت بکنن آقا ما به خدا 70-80 نفر رو خوب کردیم، بذارید ما بریم علی انصاریان رو ببینیم. 24 ساعت قبل از اینکه علی انصاریان فوت بکنه بهشون گفته میشه، یعنی به نزدیکان، که دیگه علی انصاریان بر نمیگرده و مثلا فقط قلبش میزنه و کاملا 100% ریه علی انصاریان درگیره و حتی کلیه‌اش هم از کار افتاده بود. و دیگه چون نزدیکان علی انصاریان میدونستن این اتفاق رو، این افرادی هم که به صورت سنتی میمدن پسشون میزدن، چون دیگه هیچ کاری در نمیاد. یکی از این افراد رو میبرن بالا سر علی انصاریان، دست میزنه به بدن علی انصاریان که میبینه سرده و میگه که من کاری نمیتونم بکنم، برمیگرده. اما جواد کاظمیان و این مجید باباعلی فشار میارن که آقا این افراد بیارید، اما نزدیکان نمیخواستن که هنوز این خبر رسمی اعلام کنن که آقا دیگه امیدی برای برگشت علی انصاریان نیست. و یک سری افراد رمال و فالگیر و جادوگر و سنتی میومدن خودشون رو به عنوان متخصص به جواد کاظمیان و مجید باباعلی نزدیک میکنن که بذارید ما بریم، و نزدیکان علی انصاریان مخالفت میکردن چون میدونستن ماجرا چیه و جنجال و درگیری صورت گرفته بود و حتی علی کریمی هم با یکی دو تا از اینها درگیر میشه و چون علی کریمی هم ماجرا رو میدونسته که دیگه علی انصاریان تموم کرده، اما فقط حالا با دستگاه دارن احیا میکنن که ببینن این اتفاق میفته. اما مجید باباعلی و جواد کاظمیان که بیرون بودن واقعیت‌ها رو جور دیگه‌ای در رسانه‌ها منعکس کرده بودن و گفته بودن که آره پزشک متخصص اومده بوده و اینا نمیذاشتن بره بالاترش، در صورتی که اونجوری که در پرونده پزشکی علی انصاریان هستش 20 تا متخصص اون بالا سر علی انصاریان بودن و اصلا داره کم بوده پزشک نبودن و حتی گفته شده که هیچ دستگاهی هم از علی انصاریان کشیده نشده حتی 4-5 ساعت بعد از فوت علی انصاریان. و خبری که اعلام شده بوده که خبر فوت علی انصاریان رو علی کریمی به مادرش میده و سعی میکنه حالا با طمأنینه این موضوعات رو گفتن. اما حواشی و اتفاقات و اختلافات از لحظه فوت علی انصاریان اتفاق میفته و داستان هم بر سر ارث و میراث و پول‌هایی بوده که رد و بدل شده بوده. در همون روزهای اول بعد از فوت علی انصاریان حتی در بیمارستان هم یه خانومی میاد که اسمش ویدا بوده، یه پسر 14 ساله داشته و یه سری اسناد و مدارک میاره که آره من ویلامو فروخته بودم، 1,380,000,000 تومان به علی انصاریان پول قرض دادم، حتی علی انصاریان ماشینش رو هم با پول قرضی من گرفته بوده، یه ماشین جک مشکی داشته و گفته بوده که حتی اگر علی انصاریان زنده بود پولی که از من قرض گرفته بوده رو به من پس میداده، اما خانواده علی انصاریان نمیاد این پول که قرض گرفته بوده علی پس بدن. و جالبه که فرم خرید ماشین جک مشکی الان به اسم خانم ویدا ولی سند به اسم علی انصاریانه. و بعد از فوتش مشخص میشه که علی انصاریان در بانک پارسیان اهواز 1,180,000,000 تومان پول داشته که در حال حاضر سود این پول رو هم مادر علی انصاریان میگیره.
و محسن رفیق فابریک و صمیمی علی انصاریان هم که همیشه با علی انصاریان بوده و مادر علی انصاریان هم به شدت بدش میاد از محسن 100 میلیون تومان برای علی انصاریان خرج کرده بوده که باز هم پول اون رو خانواده علی انصاریان نمیدن. پول کفن و دفن و قبر علی انصاریان هم پرداخت نکردن. سنگ قبری که بیش از 100 میلیون تومان ارزشش است و هنوز پرداخت نکردن. اگر خانواده علی انصاریان، دامادشون و خواهرشون و هر کسی دیگه که مدام دارن میرن مصاحبه میکنن یک بک فاکتور آوردن که پول رو پرداخت کردن، اون موقع شما میتونید متوجه بشید که حرفای من دروغ و اشتباه است. رفقای صمیمی علی انصاریان و مرداد میناوند میگن که حالا بعد یه کاری براشون بکنیم، چون مرداد میناوند شرایط مالیش مثل علی انصاریان خوب نبوده و بسیاری از ثروتش رو هم حالا میگن به خاطر ازدواج اولش از دست داده بوده. میگن که بیاد یه دونه بازی خیرخانه انجام بدیم، یه پولی جمع بشه برای خانواده مرداد میناوند و علی انصاریان. مرداد میناوندی که تازه ازدواج کرده بوده و میگن که حالا ممکنه اسپانسر بیاد یه 500 600 میلیون جمع بشه، 250 300 میلیون تومان دست این خانواده ها رو بگیره، به یک باره یک بازی برگزار میشه بین تیم ملی پیشکسوتان 1998 با منتخب استقلال و پرسپولیس و 1.5 میلیارد تومان برای اسپانسر به دست میاد. حتی زمین بازی هم رایگان در اختیارشون میذاشتن چون کار خیرخواهانه بوده. صدا و سیما هم رایگان پوشش میده و 1.5 میلیارد تومان پول خالص دست خانواده علی انصاریان و مرداد میناوند رو میگیره که تصمیم میگیرن که 750 میلیون تومانش رو بدن به خانواده مرداد میناوند و 750 میلیون تومانش رو بدن به خانواده علی انصاریان. دعوا اونجا شروع میشه. موقعی که می‌خواستن پولو بدن به خانواده علی انصاریان، دامادشون میگه پولو ندید به مادرش میگه پولو ندید به دامادمون و خواهرش میگه پولو بدید به من. یعنی دعوا و ارث و میراث این آدم رو اینا داشتن جر میکردن. یعنی گفته شده بوده که این 1.5 میلیاردی که در مجموع مثلا یکی از دوست دختر انصاریان ویدا یا مریم، یکی دو تا از دوستای دیگه‌اش پول علی ازشون گرفته بود، مجموعاً میشه 1.5 میلیارد تومان. مادر علی انصاریان حاضر نیست این پولو بده و میگه من 1 ریال پول نمیدم. پول بیمارستان رو هم نداده، پول پرستار رو هم نداده. و جالبه که از اون طرف داداش حامد اژدری و پسر خالش مدام میرن توی توییتر و یوتیوب و جای مختلف ویدیو منتشر میکنن ضد یه سری افراد که حالا اونجوری که مشخص هستش گویا دارن باجگیری میکنن یا چیزهای دیگه از خانواده علی انصاریان. اسم این شخص دیگه هم من اینجا یادداشت کردم بگم. یه شخصی بوده به اسم دکتر لطفی که میگن داماد یکی از کله گندای قم بوده، تو بیمارستان بوده. برای اینکه افراد برن علی انصاریان و مرداد میناوند رو ببینن ازشون باج میگرفت، یعنی کارت هدیه 200,000 تومانی 300,000 تومانی که اینم عجیب و غریب هستش برای این اتفاق که البته خب عجیب و غریب هم مثل ایران اتفاقات به نظر من عادیه. نکته‌ای که وجود داره این هستش که شکایتی که خانواده علی انصاریان از پزشک نمیدونم از افراد مختلف انجام دادن، اون چیزی که مشخص هستش به خاطر باجگیری و به خاطر این هستش که یه پولی دستشون رو بگیره. حالا اگر فردا متوجه شدید که این خانواده علی انصاریان رفتن کانادا و جای دیگه اعلام پناهندگی کردن برای اقامت، تعجب نکنید. روز تشییع جنازه علی انصاریان هم شیخ حسین انصاریان میاد سر خاک. به اصرار خانواده علی انصاریان این اتفاق نمیفته، یعنی اصرار نکردن که بیاد، بلکه دوستان علی انصاریان اصرار کردن و خانواده به شدت از حسین انصاریان فراری هستن. یه نکته دیگه هم که وجود داره این هستش که میگم مادر علی انصاریان مدام میگفته که برید این ور اون ور، من شنیدار رو دارم میگم، برید اون ور اون ور بگید که من حالم بده که یه پولی بگیریم بابت علی. یعنی همه میگن که مادر علی انصاریان اون چیزی که در تلویزیون نشون میده آیات و قرآن اون نیست و نشون به اون نشون که بعد از سوم علی انصاریان علی کریمی که بسیاری از هزینه‌ها رو پرداخت کرده بوده و خیلی هم تلاش کرده بوده، 7 جد آباد علی انصاریان یعنی داماد و خواهر و نمیدونم برادر و مادر و همه رو بلاک میکنه و حتی علی پروین هم همینطور و میگه که این مادره چرا این رفتارا رو میکنه و اصلا این مادر نیست، این سنگدل، این داره
از بچه‌اش بیزینس می‌کنه، این که میاد صحبت میکنه و در رسانه‌ها میگه بچه همون چیزی که شواهد میگه چیز دیگه‌ایه و اینها گویا بیشتر دنبال پولن، یعنی سود پولی که از بابت علی انصاریان میگیرن در ماه تقریبا 70-80 میلیون تومان میشه در جای مختلف و کرایه‌ای که میگیرن از خونه‌ای که هست. حتی یه دو تا ماشین هم دارن قایم کردن که اینا نیان دست بذارن روش بدهکارا و این دختره بیان بگن برای ماست. و متاسفانه چیزی هم که در آزمایشات نشون داده میشه، در روزهای آخر علی انصاریان هم مشروبات الکلی مصرف کرده بوده که در آزمایشاتش این چیزها دیده شده در خونه علی انصاریان. و باز هم تاکید میکنم که علی انصاریان با دامادشون حامد اژدری به هیچ عنوان رابطه خوبی نداشته، با خواهرش همینطور، با برادرش هم همینطور، فقط رابطه خوبش با مادرش بوده و هر گونه کاری هم که انجام میداده مادرش در جریان بوده. تمام این دخترها نمیدونم ویدا و حامد و یه سری از میگم حامد، ویدا، مریم و یه سری افراد دیگه، همه اینها رو مادر علی انصاریان در جریانشون بوده. نکته آخر، گفتم نکته وجود داشت، هر نکته وجود داشت. موضوع آخرم این هستش که مادر علی انصاریان به هیچ عنوان رابطه خوبی با دامادشون نداره سر پولهای علی انصاریان، چون دامادشون و خواهرشون فکر میکنن یه پولی دستشون رو میگیره، الان هم شکایت کردن که فکر میکنن یه پولی دستشون رو میگیره، در صورتی که این اتفاقات نمیافته. و حتی شکایتی هم که پزشک کردن، پزشک میگفته که لحظه‌ای که من این آدمو پروندهشو تحویل گرفتم 75-80% ریش طبق آزمایشاتی که هست درگیر بوده و ما همه این کارا رو کردیم. یک بار هم جلسه توی دانشگاه برقرار شده که اعلام قصور رو زدن، یعنی قصور پزشکی نبوده، عدم قصور پزشکی رو زدن و پرونده جمع شد. در هر صورت مرسی که تا این لحظه با من بودید. من نگاه کردم نزدیک 35 دقیقه صحبت کردم، یه تک ببخشید اگر بعضی جاهاش حالا تکراری صحبت کردم، چون من سعی کردم که همه موضوعاتی که من با این همه آدم صحبت کرده بودم رو به شما بگم. مقصر اصلی هم در خصوص علی انصاریان و مهرداد میناوند اونجوری که متخصصان میگن این هستش که خودشون مقصر بودن، چون خیلی دیر به بیمارستان مراجعه کردن و خیلی دیر تحت درمان قرار گرفتن و زمانی که به بیمارستان مراجعه کردن عملاً کار از کار گذشته بوده و قسمت زیادی از ریه این دو نفر درگیر بوده. و اینکه میان میگن که هزینه‌های 400 میلیونی یا 500 میلیونی انجام شده، اینا همش دروغ هستش و هیچ گونه پولی هم پرداخت نکردن. در هر صورت دوست داریم که شما نظراتتون رو بگید، واسه ما کامنت بذارید و مرسی که تا این لحظه با ما همراه بودید. ممنونم.